This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 58. Exercise 58. واژه درست را انتخاب کنید. Choose the right word. قبل از شام. قبل از شام. شب قبل. شب قبل. 6 ماه قبل. 6 ماه قبل. قبل از شما. قبل از شما. قبل از نصف شب. قبل از نصف شب. هفته قبل. هفته قبل. قبلا به شما گفتم. قبلا به شما گفتم. قبل از ساعت 4. قبل از ساعت 4. قبل از هر چیز. قبل از هر چیز. قبل از رفتن ما. قبل از رفتن ما. 5 سال قبل. 5 سال قبل. قبلا به او میگویم. قبلا به او میگویم. روز بعد. روز بعد. بعد از 1 هفته. بعد از 1 هفته. بعد از من. بعد از من. ساعت 6 بعد از ظهر. ساعت 6 بعد از ظهر. بعد از ساعت 4 بعد از ظهر. بعد از ساعت 4 بعد از ظهر. نهارم را بعداً میخورم. نهارم را بعداً میخورم. بعد از خوردن غذا. بعد از خوردن غذا. 15 سال بعد. 15 سال بعد.